Hello, everybody. Salam به همگی. سلام بر همه‌تان. I hope that you're well. امیدوارم که خوب و صحتمند باشین. امیدوار هستم همه‌تان خوب و صحتمند باشید. نام از من کیت جکسون هستم. My name is Kate Jackson. یک وکیل مهاجرتی هستم. شماره من از ما 1281909. My name is Kate Jackson and I'm a registered migration agent and my MARA registration number is 1281909. نام من که جکسون است و ما یک وکیل مهاجرتی هستم و نمبر مار من است 128 1909. 1909. In this video, I'm going to give you some general information about refugee and humanitarian visas. در این ویدیو کم معلومات عمومی میدم برای ویزا مهاجرتی و بشردوستانه. در این ویدیو برای شما درباره ویزای مهاجرتی و بشردوستانه یک کم بیش معلومات میدم. So in the financial year, the 2021 to 2022 financial year, the Australian government is only giving up to 13,750 visas, refugee and humanitarian visas at the moment. در بین سال مالی 2021 و 2022 دولت استرالیا فقط 13,750 ویزا مهاجرتی و بشردوستانه صادر میکنند. در بین سال مالی 2021 و 2022 دولت استرالیا فقط 13,750 ویزا صادر میکند. So basically what this means is that it's only 13,750 people, not 13,750 families. با این معنی که فقط 13,750 نفر نه که 13,750 فامیل. قسمی که گفتن این 13,750 ویزا برای 13,750 نفر است، نه برای 13,750 فامیل. اگر فرض کنیم ببخشید سخت است فرضیات من خیلی ضعیف است. اگر فرض کنیم که یک فامیل 5 نفر باشد 3,000 تقسیم 5 فقط 600 فامیل میشه. So if you think that one family has maybe 5 people, so 3,000 divided by 5, that's only 600 families. قسمی که گفتن که 3,000 ویزا رو مثلا در نظر اگه بگیریم 3,000 ویزا در اوسط هر فامیل مثلا اگر حساب بگیریم هر فامیل اگر 5 نفر افراد باشه میشه مثلا 3,000 تقسیم 5 کنیم میشه 600 به معنای از یک 600 فامیل. از مای مارچ 2020 پارسال تا الان روند ویزا بشردوستانه تقریبا بند است. So from March 2020, so last year, up until now, visa processing for the humanitarian refugee and humanitarian visas is pretty much on hold, pretty much stopped. از ماه مارچ سال 2020 به این سو روند ویزاهای مهاجرتی و بشردوستانه تقریبا متوقف است. تقریبا 8,000 نفر ویزا بشردوستانه گرفتن پیش از کرونا ویروس، اما تا هنوز نتونستن به استرالیا بیان به خاطری که استرالیا تا الان اجازه نداده. So around 8,000 people got a refugee or humanitarian visa just before coronavirus
started, but up until now they haven't been able to come to Australia because the Australian government hasn't given them permission yet or allowed them yet. تقریبا 8000 ویزا صادر شده به ویزاهای مهاجرتی و بشردوستانه پیش از کرونا ویروس برای مردم، ولی اونا همین 8000 ویزایی که گرفتن تا حالا نتونستن که در استرالیا بیاین، به خاطر از اینکه دولت استرالیا تا به حال برای اونا اجازه نداده که استرالیا بیاین. کسایی که ویزا 3 ساله یا 5 ساله یا بریجینگ ویزا دارن خودشان فامیل خود سپانسر نمیتونن متاسفانه. So people who've got a temporary protection visa, a 3-year visa, or a safe haven enterprise visa, so 5-year visa, or a bridging visa, or other temporary visa. Unfortunately, they personally can't sponsor their families, their own families, or anyone really. کسایی که در استرالیا ویزه 3 ساله موقت دارن یا ویزه 5 ساله موقت دارن یا ویزه موقت هستن، متاسفانه اونا فامیل خود یا کس دیگر نمیتونه که اسپانسر کنن. اما یگان کس دیگه که سیتیزن هستن یا ویزا دائمی داره میتونه برای فامیل اونا درخواست بده. But someone else who is a citizen or they've got a permanent visa, they can potentially put in an application to sponsor the other person's family. ولی کسایی که شهروند استرالیا هستن یا ویزه دائمی استرالیا رو دارن، اونا از طریق خود میتونن که برای فامیلای دیگه، فرض مثال برای فامیلایی که مثلا که خودشان ویزاهای دیگه هستن، از طریق از اون شهروندی یا از طریق اقامت دائمی خود میتونه برای فامیل از اونا درخواست بدن. اگر در کشتی آمدین و سیتیزن نشدین تانوس و ویزا دائمی دارین یا ویزا 3 ساله یا 5 ساله یا بریجینگ ویزا دارین، متاسفانه چانس خیلی خیلی کم است برای فامیل شما. If you came to Australia by boat and you haven't become a citizen yet and you haven't got a permanent visa yet and you're on a temporary protection visa, 3-year visa, or a safe haven enterprise visa, 5-year visa, or a bridging visa or other temporary visa, unfortunately, the chance of being able to bring your family is extremely low. و یا داشته باشین که اگر شما از طریق کشتی، از طریق دریا کشتی آمدین با استرالیا و سیتیزن یا شهروندی استرالیا رو تا حالا نگرفتین، چی مثلا در اقامت دائمی باشین، چی در ویزاهای موقتی 3 ساله 5 ساله یا ویزاهای موقتی دیگر باشین، اگر از طریق کشتی آمده باشین، چانس در قبول شدن درخواستی بسیار کم است. و اگر از افغانستان درخواستی بدین، متاسفانه چانس خیلی کم است. And if you are lodging a refugee or humanitarian visa application and you're still inside Afghanistan when you lodge the application, unfortunately, the chance of success is extremely low. و همچنان اگر مثلا شما در داخل افغانستان هستن و از داخل افغانستان به خاطر ویزا درخواست میدهین که بودی باشتن در داخل افغانستان باشه، همچنان چانس قبول شدن درخواستی بسیار کم می باشه. اگر شما یک درخواست بدین در هر 5 کاتگوری حساب میشه. So when you put in an application for a refugee or humanitarian visa, one application is pretty much considered an application
for 5 different subclasses, 5 different types of refugee or humanitarian visas. اگر شما درخواست پناهندگی بدهید، درخواستی پناهندگی شما در 5 واجد شرایط یا در 5 کاتگوری محسوب می شود، یا مثلا در نظر گرفته می شود که در اون 5 کاتگوری در کدامش که سر بخوره. اگر کیس شما پیش موره، ایمیگریشن بررسی میکنن کیس شما را و جدی شرایط سخت است و جدی شرایط هر کاتگوری که بود تصمیم میگیرن. One of those words is really hard for me to remember and pronounce. So what did I say again? I said, if you, basically if your case is, is accepted, it's valid, it's, your application is valid, and your case is actually processed, immigration will then, or Home Affairs will then check, assess the case against the 5 different categories, 5 different subclasses, to see if it meets the eligibility criteria for any of those categories or subclasses. اگر درخواست شما درج میکنین یا ثبت نکنین یا راجستر میکنین و دفتر مهاجرتی یا اداره مهاجرتی اونا را مثلا ارزیابی میکنن و میبینن که اسناد شما خوب است و شرایطی که شما درخواستیتان دادن اونا خوب است، بعدا اونا تصمیم میگیرن که درخواستی شما در کدام یکی از این 5 موارد یا از این 5 کاتگوری سر میخوره و اونا درباره از او بعد هر کدام از این 5 کاتگوری که سر خورد اونا تصمیم میگیرن دربارش. Okay, ami 5 categories ami هستن. So these are the 5 categories. و اینا ممی همون 5 کاتگوری که به خاطر سب کلاس هایی که ویزه شما مثلا درخواستی شما به اونا در نظر گرفته می شود عبارتند است. Subclassi 200 these are refugee پناهندگی یعنی مهاجرتی, which is subclass 200 which is a refugee visa. یک کاتگوریش ویزه مهاجرتی است یا پناهندگی است که به نام سب کلاس 200 یاد میشه. Subclassi 201 in country special humanitarian ویزا بشردوستانه مخصوص داخلی کشور. So subclass 201 in country special humanitarian. و کاتگوری دومش ویزه سب کلاس 201 هست که به نام ویزه بشردوستانه مخصوص در داخل کشور یاد میشه. Subclass 202 global special humanitarian یعنی ویزا بشردوستانه جهانی. Subclass 202 which is global special humanitarian. و سومیش سب کلاس 202 ویزه سب کلاس 202 است که به نام ویزه بشردوستانه مخصوص جهانی یعنی در کل دنیا یاد میشه. Subclass 203 emergency rescue نجات اضطراری. Subclass 203 emergency rescue. و دیگه چهارمیش که سب کلاس 203 است که به نام نجات اضطراری یاد میشه. Subclass 204 women at risk زنها در خطر. Subclass 204 women at risk. و دیگه کاتگوریش که است به نام سب کلاس 204 است که ویزش به نام سب کلاس 204 است که به نام ویزه زنها در خطر یاد میشه. Where was I up to? Okay. متاسفانه چانسی کامیابی پایین است. یعنی متاسفانه که چانس کامیابی از این ویزا بسیار پایین است.
Just 1 second. Yeah, unfortunately, the chance of success is very, very low. در بین سال مالی 2019 و 2020 تقریباً 70,000 درخواستی ثبت شده بود. So in the 2019-2020 financial year, around 70,000 applications were lodged. پس میگفتیم که متاسفانه چانس صادر کردن ویزا یا گرفتن ویزا خیلی خیلی پایین است، به خاطر از اینکه سال مالی 2019 و 2020 70,000 درخواستی درج شده بود یا رجیستر شده بود در اداره مهاجرت. از او 70,000 فقط تقریباً 23,000 ویزا داده شدند. So out of that 70,000, only around 20,000 visas were granted. پس که گفتیم در همون 70,000 تقریباً 70,000 درخواستی‌هایی که ثبت یا رجیستر شده بود در اداره مهاجرت فقط 23,000 تقریباً 23,000 ویزا صادر شده بود. از بین 70,000 درخواستی تقریباً 23,000 ویزا صادر شده بود. اداره مهاجرت برای ویزا مهاجرتی و بشردوستانه فیز نمیگیرند. So immigration or home affairs for refugee and humanitarian visas, they don't charge a fee. اداره مهاجرت دولت استرالیا برای ویزاهای مهاجرتی یا پناهندگی و بشردوستانه فیس اخذ نمیکنند. تا این که شما برای ویزا 40,000 یعنی community support program یعنی برنامه حمایت از جامعه یعنی CSP درخواست بدین. فیز اندر یک تا کسا بکنین ببخشین. فیز اندر حدودی بالای 40,000 است. Sorry, I got myself in a tangle there, but anyway, so what I was trying to say was, unless you're applying for a visa known in the community as the $40,000 visa, $40,000 visa, so the name is Community Support Program, which is also known as the CSP. و تا این که قسمت که گفتیم که برای ویزای پناهندگی و بشردوستانه اداره مهاجرت فیس اخذ نمیکنه و یا تا این که شما در برنامه حمایت از جامعه که به نام CSP یا به طور معمول بعضی ها میگن که ویزاهای 40,000 اگر درخواست بدهین فیس اونا مثلا تقریبا بالای 40,000 مصرف برایتون میاد. اگر فرم ها 842 و 681 میخواین خانه‌پوری کنین کم معلومات میدم. If you are filling in form 842 and 681 or just form 842, I'll give you a little bit of information about that. درباره فرم هایی که 842 یا و 681 اگر شما مثلا دلچسپی دارین یا میخواین که رجیستر کنین من میتونم برای شما بعضی معلومات بدم. لازم نیست که پاسپورت و تذکره داشته باشین، اما اگر اسناد هویت داده بتونین بهتر است. So you don't have to have a passport or a tazkira, which is the national identity document of Afghanistan. Well, it was before the Taliban anyway. Who knows what's going to happen next? Yeah, you don't have to have those. You can still make an application, but the more evidence of your identity you can provide, the better. برای قسم گفتم برای فرم 842 و 681 که میخواین پر کنین لازمه
ارشد نیست که شما یا پاسپورت یا تذکره داشته باشین، ولی اگر هر چقدر اسناد هویت شما بتونین برای اونا ارائه کنین بهتر است. اگر اسناد هویت ندارین، اسناد نقلی ندارین. So if you don't have any identity documents, don't give any dodgy or fake documents or non-genuine documents, I should say. اگر شما اسناد هویت ندارین یا منظور عزیز که شما پاسپورت یا تذکره ندارین، تذکره ها یا اسنادهای هویت نقلی ارائه نکنید. شرکت کافیه که توضیحات بدین که چرا اسناد ندارین. So but what you need to do if you don't have any identity documents at all, then you need to ideally explain why you don't have any identity documents. فقط اگر اسناد هویت ندارین میتونین فقط توضیحات بدین برشون. کافی است که توضیحات بدین که به خاطر چی شما اسناد هویت ندارین، ولی اسناد نقلی ارائه نکنید. اوکی. اگر درخواستی درست درج کنید اصلا بررسی نمیشه. So if you don't actually lodge the application in the correct way, or you don't do it properly, then it won't be processed or considered. اگر درخواستی های خود نادرست یا به صورت صحیح شما راجستر نکنین اصلا اونا بررسی نمیشه. اگر سپانسر دارین از طریق آنلاین یا پستی میتونین درخواست بدین در دفتر مهاجرت در سیدنی، استرالیا. So if you've got a sponsor, then you can, or someone who's applying to sponsor, then you can lodge it online on immigration's portal. They've got a page on their website, or you can post it to the Special Humanitarian Processing Centre, which is in Sydney, Australia. اگر شما اسپانسر دارین در استرالیا به خاطر درخواستی از این ویزاها، میتونین از طریق اسپانسرتان یا به صورت آنلاین و اداره مهاجرت درخواست بدهین یا به صورت پستی میتونین به دفتر پروسه روند ویزاهای بشردوستانه در دفترشون در سیدنی هستن، میتونین شما پست کنین. اگر سپانسر ندارین از طریق پست در یکی سفارت خانه های استرالیا موجود در کشور روان کنین. So if you don't have a sponsor, then you can send it by post to one of the Australian embassies overseas. اگر شما اسپانسر ندارین در استرالیا، شما درخواستی هایتون رو میتونین از طریق پست در هر کشور موجودی که سفارت استرالیا اونجا باشه، سفارت دولت استرالیا اونجا باشه، میتونید شما از طریق پست برای اونا بفرستین. معمولاً 1 تا 1.5 سال وقت میگیره که پروسس شونه. So it usually takes around a year or a year and a half or so to be processed. برای روند درخواستی هایتان یا بررسی های درخواستی هایتان عموماً 1 یا تا 1.5 سال وقت در بر میگیرن. لازم نیه که همگی مصاحبه شونه برای گرفتن ویزا. دوباره بگم. کوشش میکنم یک تا کسب کنید. لازم نیه که همگی مصاحبه شونه برای گرفتن ویزا. So yeah, not everyone has an interview. Some people get the visas without needing to be interviewed by Home Affairs. برای این ویزا لازم نیست که همگی باید مصاحبه شود به خاطر گرفتن ویزا. بعضی کسا میتونن بدون مصاحبه ویزا رو عکس بکنند.
متاسفانه ممکنی زیاد است که رد شدم. Yeah, unfortunately, there's a really high chance that it will be unsuccessful. اما متاسفانه بسیار چانس بالاست که این درخواستی ها رد شود. بعضی کسا در اول رد میشن و بعضی کسا پیش از مصاحبه رد میشن. So yeah, some people it's just refused from the start, and some people, you know, it sort of goes along and then yeah, it's refused along the way, you know, maybe before an interview or after an interview. Yeah. به خاطر از اینکه بعضی کساست که درخواستی های خود که میندازن، بعضی کساش در همون موقعی که در رجیستر میکنن بعد از بسیار وقت کمی رجیستر کردن اونا رد میشه و بعضی کسایی هستن که مثلا چند وقت را در بر میگیره تا که کیسایشون و درخواستی هاشون بررسی میشه یا قبل از مصاحبه یا بعد از مصاحبه رد میشن. دلایل رد شدن زیادتر ای است که یا جای نمانده یا کیسی کوی نیا یا دوباره اسنادهای نقلی تحویل میدن یا که وجودی شرایطی 5 کاتگوری نیستین. So the main reasons for the application being refused or unsuccessful, there's not enough places, there's not enough visas available, the demand is extremely high and the number of visas available is really low, or the case wasn't very strong, or people have provided dodgy documents, fake documents, non-genuine documents, or false or misleading information, or yeah, that it just basically doesn't meet any of the eligibility criteria for any of the 5 subclasses. دلیل رد شدن عموما دلیل رد شدن درخواستی ها با این میباشد که یا زمان که درخواستی ها برایشان میرسه، چون درخواستی ها برای ویزا از حد بیشتر زیاد است و جای مثلا نمیمانه برای کسی که مثلا ویزا صادر کنه. قبلا خالیگاهی که مثلا نامگان پر شده و یا ایست که اسنادهای نقلی برای دفتر مهاجرت یا اداره مهاجرت شما تحویل دادن یا رجیستر کردن اسنادهای نقلی است که اونا بدن میفهمن که اسنادهای نقلی است رو رد نکنه و یا که مثلا همو کیسی که شما مندازین کیستان به صورت کافی قابل قبول نیست و یا مثلا میتونیم به زبان عامیانه بگیم قوی نیست و یا ای که مثلا کیسی که شما مندازین در همون 5 کاتگوری سب کلاس های ویزا یا ویزاهای 5 کاتگوری رو که بایدتون توضیح دادیم قبلا در او سر نمیخوره. این دلیلا شدن میتونه به خاطر رد شدن درخواستی. زیاد عجله نکنین به خاطری که درخواستی داد شد the system ممنوع. So try not to be in a massive rush because once you lodge the application or submit the application, it's in the system forever. کوشش نکنین که عجله کنین در وقت انداختن کیستان یا ثبت نمودن یا رجیستر نمودن کیستان. منظور اینه که بسیار عجله خاص نباشین به خاطر که زمانی که شما رجیستر میکنین درخواستیتان برای همیشه در بین سیستم میمانه برای بعداً برای آینده تان. So I'll just to explain a little bit more. Basically what I'm saying there is if you put the wrong information, then basically there's a risk. If you rush and you don't do it properly, there's a risk. به خاطر از اینکه کم زیادتر توضیحات بدیم ای که مثلا اگر شما زیاد عجله کنین درخواستیتون شما درج کنین یا رجیستر کنین و او اشتباه باشه
یا مثلا چیزهای اسنادهای نقلی یا جعلی را شما در اونجا راجستر کنین، بعد اونا تا آخری که تا هر زمانی که مثلا دمون نام شما که هسته و راجستر در سیستم میمانه. کوشش کنین درخواستی صحیح register کنین. So try and put in a proper, strong, the best possible application, the strongest case. کوشش کنید که در راجستر نمودن درخواستی هایتان به صورت درست و هر قدر که امکان داره بهتر و قویتر کیس راجستر کنید. برای آمدن در استرالیا ویزا مختلف هستند. So there's different visas in the Australian immigration system, not just the refugee and humanitarian visas. ویزا مهاجرتی و بشردوستانه یکی از او ویزا هستند. قسمی که گفتن برای آمدن به استرالیا ویزاهای زیاد مختلف وجود داره که ویزه مهاجرتی و بشردوستانه یکی از این ویزاها می باشه. شما کوشش کنین که بخشای شما کوشش کنین که بخشای دیگر ویزا را هم سیل کنین که وجیری شرایطش هستین درخواست بدین. So I recommend that ideally you should also consider or explore other visa options as well to see if there's any other visa options that might be suitable for your circumstances. شما کوشش کنین که جستجو کنین برای ویزاهای دیگر مختلفی هم که در استرالیا برای آمدن به استرالیا وجود داره که مثلا شما بتونین در معلومات بگیرین که در واجد شرایط از این 5 کاتگوری که میگم مثلا در واجد شرایط از اون ویزاهای دیگر هم که اگر بدین میتونین شما برای اونا درخواستی بدهین. امیدوارم که همین معلومات برای شما مفید باشه. So I hope that this information is useful to you, of some use. امیدوار هستم که معلوماتی که ما براتون ارائه کردیم براتون مفید بوده باشه. و امیدوارم که شما و فامیل شما در حفظ و امان باشین. And I hope that you and your family are able to find peace and safety. و امیدوار هستم که شما و فامیلتان همه در حفظ و امان باشین. خداحافظ. Goodbye. خداحافظ شما. تشکر.